رفیق فؤاد مصطفی سلطانی سال 1327 خورشیدی در روستای آلمان در مریوان متولد شد. دوران کودکی را در آنجا گذراند و پس از سپری کردن دوران ابتدایی همراه برادرانش برای ادامه تحصیل به سنندج رفت. او در میان همکلاسی‌هایش سطح بالایی از ذکاوت و تیزهوشی را از خود نشان داد و چندین بار مورد تقدیر قرار گرفت. تابستان سال 1345 هنگامی که برای دیدار والدین به آلمان برگشته بود، به عنوان کارمند موقت به مدت 2 ماه در دخانیات مریوان استخدام شد. رفیق فؤاد برای ورود به دانشگاه در کنکور سراسری دانشگاه شرکت کرد و در بیش از 12 دانشگاه معتبر پذیرفته شد. سپس به تهران رفت و سرانجام بین دانشکده فنی تهران و دانشگاه صنعتی شریف دومی را انتخاب کرد. در این مقطع با دانشجویان رادیکال و چپ آشنا شد و در سال 1348 همراه با تعدادی از روشنفکران آگاه و مصمم اولین سنگ بنای تشکیلات مخفی کمل را بنیاد نهاد. همزمان دوران 4 ساله‌ای مهندسی برق را در دانشگاه صنعتی شریف به پایان رساند. دوران خدمت اجباری را در اداره برق مریوان به عنوان مدیر عامل برق شروع کرد. در برابر ظلم و ستم و ناعدالتی‌های مأموران رژیم ایستاد و هرگز تسلیم زورگویی‌های ساواک و مسئولان نشد تا در نهایت او را به بروجرد تبعید کردند. در دوران تصدی اداره برق بروجرد و مریوان خدمات شایانی به شهروندان فقیر و کم درآمد آن دو شهر ارائه داد. پس از پایان یافتن دوران خدمت برای کار در انستیتوی تکنولوژی شیراز، برق کرمانشاه، تهران و سنندج از او دعوت به عمل آمد تا سرانجام در انستیتوی تکنولوژی سنندج به عنوان دبیر فنی شروع به کار کرد و در کمتر از 1 ماه ساواک او را دستگیر کرد. من فؤاد رو در سال 1347 خورشیدی برای اولین بار شناختم. ایشون قبل از من وارد دانشگاه شده بودن و در دانشگاه صنعتی رشته برق و الکترونیک تحصیل میکردن. از 46 ایشون وارد دانشگاه شدن. سنش 1 سال بیشتر از من بود. ولی اون سالها دانشجویان کرد تحت تأثیر جریانهای هم ایرانی، بین المللی و کردستانی به دنبال ایجاد یک حرکت سیاسی، یک حزب سیاسی بودند که حزب سیاسی باشه از یک طرف با گذشته احزاب سنتی مرزبندی کرده باشه، یک حزب انقلابی باشه، یک حزب مردمی باشه و تجربیات شکست‌های پیشین رو اعم از شکست‌های حزب توده و جبهه ملی در نظر گرفته باشه و همچنین تجربیات شکست‌ها و ناکامی‌های جنبش کرد رو مد نظر قرار داده باشه و ازش درس گرفته باشه. این بود که تعداد دانشجوهام اون موقع اونقدر زیاد نبود، دانشجوهای کرد. بنابراین یک حالت جستجو، یک حالت تلاش برای پیدا کردن کسانی که هم فکر بودند در بین همه ما وجود داشت و این موجب دید و بازدیدهایی میشد و توی این دید و بازدیدها بود که من سال 1347 برای اولین بار توی یکی از همین محافل دوستانه یه دانشجویان کرد با ایشون آشنا شدم. ولی عمق پیدا کردن دوستی ما مربوط به سال تابستان 1347 بود، موقعی که یا شاید اشتباه میکنم
تابستان 1348 که من سال اول دانشکده‌ام رو تمام کرده بودم و اون موقع یک برنامه‌ای بود به اسم آموزش نظامی حین تحصیل. دانشجوها رو هر سال تابستون حدود 1 ماه می بردند اردوگاه نظامی و آموزش نظامی می دادن، برای اینکه موقعی که فارغ التحصیل شدن و لیسانسشون رو گرفتن بتونن با کمترین آموزش نظامی وارد خدمت بکنن به عنوان افسر وظیفه یا در پست های مختلف دیگه. تو اون دوره ما چند هفته ای در پادگان لشکرک با هم دیگه بودیم و تصادف اینطور بود که در یک گروهان هم با هم حضور داشتیم و همین باعث می شد گرچه وقت کم بود، تمرینات نظامی فشرده بود، ما خیلی خسته می شدیم، ولی اون شور و شوق جوانی باعث می شد ما از کوچکترین وقتی که داشتیم استفاده کنیم و روزهای متعدد با هم صحبت کردیم و دریافتیم که عمیقاً ما با همدیگه هم فکریم و هم دوستیمون تحکیم شد و هم پی بردن به این همفکری عمیقی که بینمون وجود داشت در مورد مسائل سیاسی باعث شد که کاملا به همدیگه نزدیک بشیم. تابستون 1348 رو ما در آخرین مرحله تلاش برای راهیابی و پیدا کردن مسیر درست به سر بردیم و نهایتاً در 5 آبان ماه 1348 دور هم دیگه جمع شدیم و تصمیم گرفتیم یک سازمان زیرزمینی به وجود بیاریم که یک سازمان انقلابی و چپ و مارکسیست بود، منتها مرزبندی های روشنی با بلوک شوروی، با اردوگاه موسوم به سوسیالیسم اتحاد شوروی داشت، مرزبندی روشنی با راه حل های چریکی جدا از توده در اون دوره داشت و همچنین مرزبندی روشنی با اشتباهات گذشته جنبش کرد و داشت و یک نوع درس آموزی و درس گرفتن از همه اینها بود. همانطوری که اطلاع داری رفیق فؤاد مصطفی ستانی در جامعه نسبتاً پیشرو بعد از انقلاب زندگی سیاسی خودش رو شروع کرد و رفیق فؤاد در بستر و زمینه یک خانواده مرفه و فعال و سیاسی به دنیا آمد که تمام گرایشات فکری ایشان میتوان ادعا داشت که ریشه هایش را از ایده های بالنده و سازنده پدر ایشون و مادر ایشون سرچشمه میگیره، زیرا دیر زمانی بود که پدر کاک فؤاد و مادرشون با مسائل روز آشنا بودن و مخصوصا پدر کاک فؤاد از جنبش نهفته مردم و با مسائل سیاسی جمهوری مهاباد آشنایی کامل داشتند و در این زمینه و بستر سالم بود که کاک فؤاد با گرایشات سیاسی آشنا شد. میتوان ادعا داشت که کاک فؤاد بیشترین افکارش رو از اشعار انقلابی شاعر زحمتکشان کرد قانه و از کتابخانه نسبتا محقری که پدرم داشت از اون کتابخانه تغذیه فکری میکرد و زمانی که در روستای آلمانه تحصیل میکرد نبوغ خودش رو نشون داد و بعد پدرم تصمیم میگرفت که همه افراد خانواده را به شهر سنندج بفرستند که در اونجا تحصیل کنند. در دوران دبستان و دوران دبیرستان کاک فؤاد شیوه های گوناگون این گرایشات رو نشون میداد که میشه گفت اول خیلی نپخته و گرایش های نسبتا نامعلومی داشت، ولی در دوران دبیرستان با نوشتن انشاهایی که از طرف دبیر ادبیات به او محول میشد نشون میداد که خیلی از مسائل سیاسی را درک کرده، ولی میتوان گفت که التقاطی بود از افکار مختلف و هنوز جهتگیری مشخصی نداشت. کاک فؤاد به مناسبت انشاهایی که در دبیرستان نوشت گاهن مورد مؤاخذه دبیرستان و اولیای دبیرستان قرار میگفت و او رو مورد شماتت و سرزنش قرار میدادند، ولی ایشون از هیچ گونه
واهمه باقی نداشت و مرتبا روی مسائل سیاسی و سیاسی خوش اتکا میکرد و در انشاهای او به نوع بسیار جالبی تبلور و نشون داده میشد. همان روز بازداشت با دستبند او را به زندان کمیته مشترک تهران که ارگانهای ساواک، شهربانی و ژاندارمری آن را اداره می‌کردند انتقال یافت. مدتی طولانی در کمیته مشترک زیر شکنجه و آزار قرار گرفت که با مقاومت قهرمانانه وی مواجه شدند. سرانجام بعد از صدور حکم 3 سال را در زندان قصر سپری کرد. با باز شدن فضای سیاسی در سال 56 نمایندگان صلیب سرخ از زندانهای ایران بازدید کردند و فؤاد به عنوان نماینده زندانیان سیاسی توانست با آنها دیدار کند. زندان سنندج نیز یکی از مقاطع و دوره‌های اوج شکوفایی زندگی سیاسی و رهبری رفیق فؤاد است. در زندان سنندج کاراکتر رهبری، قدرت سازماندهی و ویژگی کاریزماتیک وی برای کمتر کسی ناآشنا بود. او و همرزمانش تنها با اراده‌ای راسخ توانستند اعتصاب 24 روزه زندان سنندج را برپا کنند. تصمیمات و مواضع فؤاد مرز زندان را در نوردید و در سطح شهرهای مریوان و سنندج انعکاس فراوانی داشت و سکوت را در میان مردم شکست. در دوران اعتصاب روشنفکران و توده‌های مردم در کردستان تظاهرات کردند که باعث تشدید فشارها و بازداشت خانواده زندانیان سیاسی از جمله خانواده فؤاد شد. ببینید، فؤاد مصطفی سلطانی یکی از بنیانگذاران اصلی اون سازمان و جریانی بود که بعداً در جامعه کردستان و تا امروز به نام کمله شناخته شده. همواره بایستی در نظر داشت که خیلی وقتا در تأسیس احزاب و نهضت‌های مختلف شخصیت‌های مختلف و فعالان مختلف مشارکت می‌کنند، ولی نقش همه به یک اندازه نیست. پاره از نقش‌ها کلیدی است. پاره از شخصیت‌ها در جریان تأسیس کمله یا هر حرکت و نهضت و حزب دیگری نقش محوری و تعیین کننده دارند و در واقع موتور محرکه‌ای هستند که کل این جریان رو به پیش میبرند و کاک فؤاد مصطفی سلطانی به حق چنین کسی بود. وقتی که اولین سلول ها یا حوزه های تشکیلاتیمون رو به حساب تأسیس کردیم و من روزش رو به این دلیل به خاطر دارم که برای من روز بزرگی بود، بزرگترین روز زندگیم بود و هنوز هست. 5 آبان ماه 1348 در همون مدت کوتاه ما به این نتیجه رسیدیم که خب ما باید مرکزیتی داشته باشیم و بایستی گزارش های تشکیلاتی اگر بخوایم منظم باشه در جای جمع بشه، دستورات و راهنمودها از جایی داده بشه. ما دارای اساسنامه مدونی نبودیم اون موقع و به تدریج این ضوابط رو همراه با تأسیس و توسعه اون تشکیلات خودمون در واقع تکامل میدادیم. بعد از مدتی به این نتیجه رسیدیم که ما بایستی یک چنین مرکزیتی داشته باشیم. این مرکزیت اول 4 نفره بود و بعداً یک مرکزیت 3 نفره شد که زنده یادان رفقای جانباخته فؤاد مصطفی سلطانی و محمد حسین کریمی و من بودیم. بنابراین من میتونم بگم که فؤاد نقش محوری داشت، هم در تأسیس سازمان کمله در اون دوره و هم در الهام بخشیدن به سازمان کمله، در خط دادن بهش، به خصوص در دادن جنبه مردمی به کار کمله. برای اینکه فؤاد خیلی اعتقاد عمیقی به نقش توده ها، به نقش مردم، به نقش کارگران و زحمتکشان و جنبش های مردمی داشت و بنابراین در سوق دادن کمله به طرف یک چنین دیدگاهی بدون شک نقش فؤاد محوری بود.
کافا زمانی که در تهران در دانشگاه صنعتی آریامهر قبول شد و اون رشته رو انتخاب کرد، دیگر بیشترین تکیهش روی مسائل سیاسی بود. در اوایل به حالتی که نتونست رشته دلخواه خودش رو انتخاب کنه و خیلی مردد بود که دانشکده نفت آبادان یا دانشکده فنی تهران و یا دانشگاه صنعتی آریامهر قبلی رو که الان دانشگاه شیرین اسم گرفته، این بود که در این تلاطم فکری بالاخره اول دانشکده فنی رو انتخاب کرد، بعد پشیمون شد و در دانشگاه آریامهر اسمنویسی کرد. از اون زمانی که ایشون خیلی تلاش کرد که جوانان کردی که جلای وطن کرده و به شهر تهران یا شهرهای دیگر آمده بودن، اینها را در یک کانال جمع آوری کنه و جهت سیاسی خودش رو با اونها به اشتراک بگذاره. کاک فؤاد در این راهگذر توانست جوانان خیلی پیشرو و جوانان انقلابی و کرد رو که همشون جهتگیری مشترک سیاسی و میتوان گفت عدالت اجتماعی رو میخواستن، همه رو جمع کنه و در جلسات مختلفی که با اونها داشت و در پولیمیکای مشترکی که گاهن آشکارا و گاهن نهانی با اون داشت، توانست سازمان انقلابی زحمتکشان کردستان ایران رو در سال 1348 در پاییز 1348 بنیان نهاد. طبعا میتوان گفت که همه جوانان پرشور آن دوره که گرایشات عظیم طبقاتی و مخصوصا ملی داشتن در این جریان شرکت داشتن و تونستن این سازمان را به شیوه مخفی بنیان بنهند که در پرکتیک کارش ساواک نتونست ضربه‌ای به آنها بزنه و اگر افرادی هم به زندان رفتن فقط به صورت انفرادی بود و نتوانست بفهمه که تشکیلاتی اینچنینی محکم و پولادین درست شده است. کاک فؤاد در تأسیس این سازمان نقش مرکز ثقل داشت و تونست همه عزیزانی که با افکار او همسو بودن همه را جمع کنه و این تشکیلات رو در قالب یک تنظیمات و در قالب یک تشکل پولادین به اسم کومله جمع کنه و در این کار واقعا از نظر تاریخی موفق بودن. طبعا در اون دوران، در اون برهه سالهای 1348 و بعد افکار سیاسی در ایران و گرایشات خیلی نوسان داشت، یعنی ترکیبی از مارکسیسم و گرایشات از قبیل ایدئولوژی چگوارا و بعد اندیشه های ماوستونگ و اندیشه های دیگر بزرگان مارکسیستی. ولی در این تلاطم و در این پیکار عظیم بود که بعدها کومله تونست یک نقش عظیم تاریخی در کردستان ایران ایفا کند و به این شیوه بود که توانست نقش تاریخی خودش را در تاریخ جنبش ملت کرد ثبت نماید. دوران 4 ساله زندان نیز به پایان رسید و رفیق فؤاد در میان استقبال گرم و کم نظیر مردم به آغوش توده های رنج دیده کردستان برگشت. در همین گیرودار موج انقلاب خیز برداشته بود و نوای آن به گوش می رسید. رژیم شاهنشاهی به سراشیبی سقوط افتاد. شهرها مرکز ثقل اعتراضات بر علیه شاه و ساواک بود. فؤاد در این بره از زمان صاحب برنامه و پلان خویش بود. در اعتراضات کشاورزان روستای بیلو در منطقه مریوان همراه کادرهای کومله نقشی مهم بر عهده داشت. فؤاد بعد از زندان تنها 11 ماه در قید حیات بود که در این مدت بیشترین و حساسترین وقت خود را برای مبارزات ملی و طبقاتی خلق کرد اختصاص داده بود. با شکوه‌ترین، معتبرترین و با ارزشترین مبارزات کومله و رویدادهای تاریخی و سیاسی کردستان در همه سطوح در این دوران و به رهبری فؤاد انجام گرفته است. اعتصاب زندان سرندج، کوچ تمام شهروندان مریوان به اردوگاه کانیمیران واقع در نزدیکی شهر مریوان، راهپیمایی حماسی مردم سرندج، سقز، بوکان، ماباد و بانه به مریوان، تشکیل شورای شهر مریوان، مذاکرات حساس و مهم با دولت موقت و همچنین با چمران نماینده خمینی، کوچ مردم مریوان و بازگشت آنان به شهر، مقابله با نیروهای مزدور محلی و رسانه‌ای کردن مبارزات این جنبش در رسانه‌های معتبر جهان از جمله روزنامه‌های پرتیراژ اروپایی، همچنین
ایجاد روابط دوستانه با نیروهای آزادیخواه و برابری طلب کردستانی، ایرانی و منطقه‌ای نمونه‌هایی از مبارزات و تلاش‌های خستگی ناپذیری بودند که رفیق فؤاد آن را رهبری می‌کرد. تمام این مبارزات و جریانات سیاسی در سطح ایران و جهان انعکاس وسیعی داشت. زمانی که راهپیمایی حماسی مردم و جوانان شهرهای کردستان به مریوان رسید، شعارهایی را با صدای رسا و بلند می‌خواندند، از جمله مریوان مریوان سنگر آزادگان، زنده باد برادریمان، مبارزه و اتحادمان. راه حلی که فؤاد در پیش گرفت عبارت بود از مقاومت همه جانبه سیاسی، تشکیلاتی، نظامی، فرهنگی در مقابل این یورش. دوره‌ای که هنوز جمهوری اسلامی فرمان یورش سراسری خودش رو در روز 28 مرداد هم صادر نکرده بود، ولی دستاندازی ها و تعرضات و تحریکات نظامی متعددی در نقاط مختلف کردستان ایجاد می کرد. پاوه یکی از نمونه هاش بود. بنابراین همواره ما در چنین انتظاری رو داشتیم که دیر یا زود بهانه‌ای پیدا خواهد کرد رژیم جمهوری اسلامی و به کردستان حمله خواهد کرد. من بارها این رو گفتم، کردستان هیچ عمل تحریک‌آمیزی انجام نداد، هیچ فعالیت مسلحانه‌ای یا حمله‌ای یا تعرضی یا عمل تروریستی یا عملی که برخلاف موازین سیاسی و اخلاقی باشه اون دوره نه کماله و نه هیچ کسی دیگری در کردستان انجام نداد. بحث بر سر این بود که رژیم دیکتاتوری جمهوری اسلامی یک کردستان آزاد رو بر نمیتابید و تحمل نمیکرد که در کردستان تشکل‌های زنان، تشکل‌های کارگران، نشریات آزاد، سازمان‌های مختلف فرهنگی و هنری و تئاتر و شعر و احزاب سیاسی و تجمعات آزاد وجود داشته باشه، در حالی که در تهران اونها می‌خواستند سایه شوم دیکتاتوری خودشون رو بر ایران بگسترونن. بنابراین نمیتونستند یک چنین کردستانی رو تحمل بکنند و نکردند. بنابراین با تحریکات مختلف وارد شدند و وقتی دیدند به این ترتیب فایده نداره، سرانجام یک بهانه واهی تراشیدند و در 28 مرداد حمله کردند به کردستان. بنابراین ما از لحاظ تحلیلی یک چنین آمادگی داشتیم. من خوب به خاطر دارم چند روز قبل از فرمان یورش خمینی به کردستان در 28 مرداد 1358 یک نشست وسیعی در شهر سقز بین فعالانی که در اتحادیه دهقانان کار میکردند در اون دوره برگزار شد. خود کاک فؤاد اونجا حضور داشت، همه ما بودیم و با توجه به اینکه فؤاد مصطفی سلطانی بنیانگذار و الهام بخش و مبدع اتحادیه های دهقانی مردم زحمتکش روستا در کردستان بود، کاملا طبیعی به نظر می رسید از نظر حضار و شرکت کنندگان که فؤاد بیاد بگه که ما چطور در این زمینه کارمون رو توسعه میدیم، به خصوص که موفقیت زیادی هم اون دوره اتحادیه های دهقانی که عموماً در پیوند و همبستگی با کمل قرار داشتند به دست آورده بود. از روی این موفقیت ها همه سرمست بودن و فکر میکردن خب حتما کاک فؤاد راجع به فعالیت بیشتر در این زمینه کار خواهد کرد. فؤاد آدمی بود متین در صحبتهاش و مستدل و وقتی چند نفر صحبت کردند و با شور و شوق از توسعه جنبش دهقانی و توسعه اتحادیه‌های دهقانی صحبت کردند، فؤاد با استدلال آرام خودش گفت که دوستان همتون میدونید من چقدر در این راه زحمت کشیدم، ولی دوره اتحادیه‌های دهقانی در کردستان داره به پایان خودش میرسه. همه تعجب کردند، آخه چطور ممکنه همچین چیزی؟ و او توضیح داد که جمهوری اسلامی دیر یا زود
یک یورش گسترده‌ای به کردستان خواهد کرد و بنابراین اصلا آجندای سیاسی، دستور جلسه سیاسی یا موضوع و سوژه اصلی سیاسی دیگه مسئله مربوط به زمین یا دهقانان یا این نوع جدال ها نخواهد موند. مسئله اصلی حمله رژیم به کردستان و بنابراین برپا کردن یک جنبش مقاومت سراسری و گسترده در کردستان خواهد بود و سعی کرد و تلاش کرد اینو اثبات کنه و همه ما پشتش رو گرفتیم، هم عقیده بودیم و در نتیجه میخوام بگم که تا چه حد او با دوربینی و با خونسردی به تحلیل سیاسی میپرداخت. وقتی ما اون جلسه رو ترک کردیم، دقیقا به خاطر ندارم، 2 روز 3 روز بعدش، در حالی که ما خودمون مرکزیت اون موقع کامل نشست داشت و بعضی از کادراش با فرمان هجوم خمینی به کردستان روبرو شدیم و اون موقع بود که دور هم نشستیم و با هم پیمان بستیم که تا آخرین قطره خونمون ما سازمان دهندگان یک مقاومت بزرگ مردمی در کردستان باشیم، حتی اگر به قیمت جانمون تمام بشه، برای اینکه فکر میکردیم تاریخ نقطه عطف جدیدی رو در ایران و در کردستان داره از سر میگذرونه و فقط حزبی یا حرکت سیاسی یا جریانی که پاسخگوی این نیاز سیاسی جامعه باشه شایستگی رهبری رو خواهد داشت و حتی اگر ما از بین بریم ولی این سنت باقی خواهد موند. و بنابراین اونجا یه اطلاعیه نوشته شد. به خاطر دارم در منزل پدری زنده یاد دکتر جعفر شفیعی که اونم از کادرهای بسیار مهم کمله بود و بعداً جانش رو از دست داد سالها بعد، در منزل پدری ایشون اطلاعیه نوشته شد به اسم خلق کرد در بوته آزمایش و تو اون اطلاعیه همه چیز رو در بر نداره ولی تصمیم اساسی کمله رو برای مقاومت در کردستان در بر داره و کاک فؤاد بدون شک یکی از الهام دهندگان چنین خطی بود. و این رو هم بگم، تصمیم به مقاومت در کردستان به هیچ وجه یک تصمیم فردی یا گروهی یا حزبی نبود، پاسخگویی به یک نیاز اجتماعی بود. برای اینکه مقاومت ما هم نمی کردیم به طور پراکنده در کلی سطوح سر برمی آورد و کاری که کمله کرد اینه که پیشاهنگی و پیشگامی این حرکت مردمی رو به دست گرفت، ضرورت سیاسی رو تشخیص داد که در اون مقطع حساس تاریخی چه شکلی از اشکال مبارزه خواه ناخواه اجتماعاً در دستور کار جامعه قرار میگیره و این نوع متد تشخیص صحیح اشکال مبارزه و تلفیق اونها با هم دیگه یکی از ویژگی های کار فؤاد و از متد هایی است که من به جرئت میتونم بگم در کمله تثبیت شده و بخشی از نگرش سیاسی ما رو تشکیل میده. زمانی که جمهوری اسلامی ایران اولین نقطه حرکتش و اولین لشکرکشی رو در شهر پاوا شروع کرد، کاک فؤاد فهمید که بالاخره یه جنگ تحمیلی به ملت کرد تحمیل میشه. این بود که ایشون در آن زمان در شهر مریوان تشریف داشتن و خیلی روی مسائل حساس بودن. کاک فؤاد به خاطر اینکه جنگ رو عقب بیندازه و نقش خودش رو ایفا کنه، یک وقت در تحصن عظیم قوری قلعه در نزدیک پاوا شرکت کرد. بعدش فوراً برای خنثی کردن تشکل اشاعری به کرفتو رفت و در اون جنگ شخصا با دوستان و کمال شرکت کرد و بعداً در شهر سقز که در یک جلسه مهم کماله که متشکل از رهبران اتحادیه ها و بنکه ها و جوانان پرشور سقز و همچنین نمایندگان مردم شهر در یک سخنرانی عظیم نقش اتحادیه دهقانان را تمام شده حساب میکنه و میگوید که این ابزار که در دست ما بود و زمانی ما از استفاده میکنیم عمر تاریخیش به سر رسیده و باعثی به ابزارهای دیگر پناه ببریم که ابزاری از قبیل اتحادیه کارگری و جنبش زنان و اینها را خیلی به شیوه آشکار به حاضرین در جلسه پیشنهاد میکنند.
و بعد از اونه که به شهر بوکان تشریف میبرن با دوستان کومله یک پلتفرم خیلی انقلابی به اسم خلق کرده بوته آزمایش را که خطوطش رو کاک فؤاد تعیین میکنه به واسطه یکی از دوستان کومله نوشته میشه و پخش میگرده که در این زمان کاک فؤاد بیشتر انرژیش رو روی فعالیت‌های مدنی، اعتراضات شهری و روستایی تکیه میکنه و اون رو تبلیغ میکنه و خودش هم به عنوان یکی از رهبران مهم جوش در آن شرکت میکنه. ولی بیشترین ابزاری که کاک فؤاد در آن زمان روش تکیه میکنه همین فعالیت‌های مدنی، جنبش‌های اتحادیه‌های زنان، اتحادیه دانش آموزان، کارمندان، فرنگیان و تشکل‌های مختلفی که در محلات و مخصوصا روبنکه‌ها تکیه میکرد که بتونه در برابر یورش جمهوری اسلامی مقاومت کنن و این جنگ تحمیلی رو به عقب بندازن. مخصوصا در شهر مریوان همیشه در مذاکراتی که با آقای ژنرال شمران داشت مرتبا به دوستان خودش توصیه میکرد، به تشکل‌های مختلف در شهر مریوان توصیه میکرد که این جنگ تحمیلی رو باید حتی به مدت 1 ساعت عقب انداخت، زیرا 100% مطمئن بود که این جنگ خونین بر مردم کرد تحمیل میشه. ولی مبارزات مدنی، شهری و روستایی رو تشویق میکرد و خودش در رأس رهبری آنها قرار گرفت.